همین ست پاییزه رو خودت هم میتونی بدوزی، فقط کافیه تا آخر ویدیو نگاه کنی. از الگو اسکرین شات بگیر. قسمت های لباس به این صورته که سجاف داریم، 6 تا بندینک داریم پشت و جلو. بندینک ها رو لا میدیم مثل نوار اریب و دوخت میکنیم. برای جایگاه بندینک ها از شکست یقه 2 سانتی میایم پایین، تقسیم بر 3 میکنیم و علامت میزنیم. بندینک ها رو روی جایگاه میذاریم ما بین سجاف و بالاتنه و سجاف رو دوخت میکنیم. اضافه درس رو به سمت سجاف میدیم و روش رو نیش میزنیم. برای پاکدوزی یقه یک نوار به اندازه یقه پشت رو از وسط تا میزنیم و از روی راسته دور تا دور یقه پشت دوخت میکنیم. بعد از اینکه دوختیم جا دوخت رو سبک میکنیم، نوار رو برمیگردونیم و روش رو دوخت میکنیم. بعد از اون سرشونه ها رو هم دیگه دوخت میکنیم. توی این قسمت درز آستینامون رو میدوزیم و پهلوهای لباس رو هم کامل دوخت میکنیم. قسمت کاپ آستین رو 2 ردیف دوخت درشت میریم چین میدیم تا حدی که اندازه دور تا دور حلقه آستین بالاتنه بشه. سوزن میزنیم و کامل دوخت میکنیم. در نهایت لبه آستین و لبه پایین لباس رو پاکدوزی میکنیم.